چشم قزلالا برعکس چشم انسان نور ماورای بنفش یا همون یووی رو میبینه. شبکیه چشم قزلالا به رنگ قرمز و نارنجی خیلی حساسه و کمترین حساسیت رو به رنگ آبی داره. برای صید قزلالا باید طعمه‌هایی انتخاب کنیم که بیشترین تضاد با رنگ آب و محیط داشته باشه. پس تو آب شفاف از رنگ قرمز و نارنجی و زرد و تو آب تیره از زرد و سبز و مشکی استفاده میکنیم. هرچند توی آبای گلالود صید قزل به ندرت اتفاق میفته، ولی باز تو این حالت میتونیم شانسمون رو با طعمه‌های سیاه و سبز امتحان کنیم. البته حس بویایی ماهی قزل رو دست کم نگیریم و همیشه از لوسیون و اسانس سیر روی طعمتون استفاده کنیم. دید قزلالا روی سطح آب یه دایره به قطر 2 برابر عمقیه که توش حضور داره. فاصله مطمئن برای دور موندن از دید این ماهی بین 10 الی 12 متر از کنار آب هست. البته استفاده از لباس استتار و سکوت در